نهادم و گویا به تنم جان افتاد. تا رسیدم به حرم شعر به جریان افتاد. چشم باز کردم و چشمم به شبستان افتاد. لحظه ای در نظرم بهتر از آن نیست که نیست. در کرم خانه قم شور و شعف معلوم است. مستمندیم و در این خانه هدف معلوم است. از حریم و جنات تو شرف معلوم است. زیر ایوان شما خوب نجف معلوم است. زیر ایوان شما قید مکان نیست که نیست. دست معمار تو نقش دگری میریزد. سبک معماری عصر قجری میریزد. می ناب است به جام بصری میریزد. از هر انگشت حریمت هنری میریزد. غیر قم هیچ کجا نصف جهان نیست که نیست. هیچ کجا نصف جهان نیست که نیست. شاه بانویی ایران به شما می آید. ملک ملک سلیمان به شما می آید. منصب خواهر سلطان به شما می آید. چقدر آینه بندان به شما می آید. مثل ایوان تو در کل جهان نیست که نیست.